با سلام و خسته نباشید دوستان عزیز و گرامی. امروز بازم سغرا خانم هم در خانه از ما برای از ما گفت که ما ماییم. البته در مورد وسایلی که برای یوتیوب کار هم پرسان منم. اصل کار از ما گفت نمیه که ما از شما بیننده های عزیز تشکر کنم. واقعا خیلی خوشحال بود گفت ما اصلا نمیتونم احساس خوب بگیم که خلاصه اینا چی شدم، هیجانی شدم که دوستا خیلی زیاد حمایت کرد و خیلی کامنت های مثبت داد. دیگه یاد خود چی مگه برایشی؟ تشکر دوستا عزیز. ما اصلا چی بگم هیچ کلمه ندارم. شما اینقدر مثبت هستین و اینقدر تشویق مونین که ما خوش دارم در روز فقط ویدیو جور کنم. باز دیگه اصلا نمال کلمه ندارم که بگم چقدر خوشحالم از حمایت شم و از اینقدر پشتیبانی شم و شما را میتونم مطمئن بگم که وقتی ما صاحب وسایل درست شدم خیلی زود ویدیو جور منم و با شما اطلاعات زیادتر و بهتر شریک منم. آره، و یک چیز دیگه که خیلی کسات در خودی ویدیو قبلی زیرش کامنت دیدد که شماره تماسی که سغرا رو بدی در خود تنشد پایین داشت. باز ما روی امزو ویبسایت کار مونیم که مثلا کسایی که کار داشته باشد بیتنا یک وقت رو انتخاب کنه. مثلا نیم روز ساعت 3 بجه روز وقتی او وقت رو انتخاب کرد یک نفر دیگه که بره برای از اون نشان بده که این ساعت 3 بجه گرفته شده، نه؟ که مثلا یک زمان نشنه که دو سه نفر همزمان یا تو یک نفر رو بگی اوکی این دی ساعت ولی یک نفر دیگه هم در اون وقت را گرفته باشد، نه؟ باز او رقم خوب نمیشه. روی ازو کار منیم. البته او کار ازو یک کمک جنجالی هست دیگه، باید روی تمام سال کار کنه. که تمام روزا مثلا بعض روزا هست تعطیلات هست آدم نمیتونه، نه؟ تمامش باید خوب دقیق جور شونه که او وقت میگیره. دیگه یک نفر بخشی از ما زنگ زد، شماره از نیدرلند بود، داره که شماره کی رو بدی سغرا رو بدی، ما مشکلات دارم کار دارم دیگه. خلاصه گفت باز ما گفتیم باشه می سایت ما چی جور شونه دیگه وسایل نداره که سغرا خانم کسه وسایل مورد نیاز. باز ما یک ویدیو دیگه جور مونیم در مورد امی. البته ما باید خیلی قبلا جور کردیم که خود از چی وسایل استفاده و چی وسایل مورد نیاز است، زیاد نیاز است برای یک نفر که ویدیوهای یوتیوب جور نه. باز امروز خوب شد فرصت شد که سغرا ما او ویدیو در چینل سغرا سال کن که کدام وسایل زیاد نیاز است. البته وسایل آدم مثلا گفتن نمیتونه که پورش نه، ولی او رقم هم نشنادم که نداشته باشد. باز وسایل رو بگیم ما شروع نکن، نه؟ با خود رو گفتم و تو آفرین قد یک دانه موبایل یک موبایل و یک کامپیوتری از 2011. خوب کامپیوتر صفر بگه تو زیادتر کار قدم جی موبایل خریده. و ما چیز میخوایم برای دوستا بگم که ما در مهدی گفت بالاش کار میریم و ما هر کامنتی که میخوانم که مثلا دوستا میگه ما اینی فلانی چیز کمک کار دارم تو خوش دارم بیشم و جواب بدم یا بیشم تو خوش دارم جواب بدم دیگه، اما نمیشه. باید امی چیز رو جور کنیم از اون بعد ما میتونم کمک کنم و جواب بدیم. یک چیز دیگه که در اومد پیشترک ما قنجره سغرا گپ میزدیم. سغرا کسته خیلی وقت در چی هم در نروژ هم در تحصیلات در اینجا بوده. باز در نروژی و انگلیسی خیلی قویه، ولی در فارسی احتمال داره مثلا باز زمانا جواب شمرد بیدیه مثلا در املا از گرشه شاید اشتباه شونه، مثلا جای سات سین بلا جای تیتوی بلا جای این یک چیزایی که کسی که مثلا در زبان فارسی تحصیلات نکرده باشد بازی چیزا را از گیر آدم اشتباه شد. ما مثلا در نروژی کاملا دیگه گرگوارت میزدم. ما خودم در فارسی اصلا مثلا در یک ویدیو فکر گفتم، اما باز ما خودم درس نخواندم. مثلا در افغانستان ایران که بودیم اصلا درس نخواندم. 11 ساله بودم اینجا آمدیم دیگه. دیگه متاسفانه اما کوشش منو و ما امی ویدیو جور کردن و که قد شما دوستا در ارتباطم این یک خیلی امکان خوبیه که ما یاد بگیرم. ما هم پیشترک گفتیم که کوشش کو مثلا روی املای خو اینای خو که بهتر شونه، نه؟ نوجوانا چیکار شدن؟ نوجوانای ما در اصل اکثر یا مثل از ما در دو
فرهنگ کلان شده، یک زبان دیگر یاد داره و فارسی یاد داره. اما فارسی کاملا یاد نداره، از او خاطر تو نیاز داره که امی چیزایی که میشنود در ساده، زبان ساده باشه. آفرین، عام فهم باشد نه؟ آره. لغتای خیلی ثقیل نباشد. با سورا خیلی ساده صحبت نه. خیلی قشنگ صحبت نه، خیلی قدر ساده. دیگه ما چند دفعه گفتم خودت نه؟ خیلی خوب صحبت نه. ساده صحبت نه. دیگه شاید اون دوستام سر ویدیوها را دیگه خیلی موتر مثلا اگر سهرا در افغانستان دانشگاه در اونجا میخوان، یک دختر دانشگاهی از افغانستان بود، قنیش که گپ میزد خیلی لغتایی را استفاده میکرد که شاید ما نمیفهمیدم، شاید بیننده های عزیزم خیلی ایشی نمیفهمیدن و این شاید خارجه. آره، حتی شاید یک فایده اگرچه برای ما فایده نیه که ما در سختی جواب بدیم، اما برای دوستا شاید یک فایده، چون وقت ما در زبان خیلی ساده توضیح بیان مونیم. دیگه بازم ما از طرف از خود از بیننده هایی که در چینل از ما بود رفت چینل سهرا خانم را سابسکرایب کرد، واقعا یک جهان تشکری میکنم، به خاطری که بدون شما ما هیچ هستیم، یعنی می شماییم که مو هستیم، اگه شما نباشین دیگه ما این چیز کار نیم پیش کامرا نه؟ اما تماستن است دیگه. امیدواریم که بازم حمایت را ادامه بدین. چینل سهرا را ما بازم لینک را میلم در قسمت دیسکریپشن نمزی ویدیو هم در قسمت کامنت اول است. بازم برین حمایت کن، بازم خوشحال سینه، بازم یک ویدیو تشکری موجود کنیم. تشکر بسیار زیاد. ما باز برنامه دارم چیزای جالب برشون جور بنام. قول دیده دیگه. و این که حمایت کردن ما بخی اصلا خیلی اصلا هر چی که تشکری کنم باز شکر داشت. یعنی در مدت 2-3 روز واقعا اینقدر حمایت بسیار عالی است. امیدواریم که می حمایت ادامه پیدا کنه. در 2-3 روز دیگه سعی کنیم که بازم دوستایی که مثلا ویدیوی قبلی را ندیدن این ویدیو را اکسلین برین سابسکرایب کن چینل را، ویدیوهای جدید، ویدیوهای نو با کیفیت خوبتر ان شاء الله با آینده نزدیک ما قول دیگه نه؟ قول. خب دوستان عزیز دیگه خوش و خوشحال باشین، سر حال و سلامت باشین، در هر کجایی که زندگی مونین، روزشون خوش. خدا نگهدار. خداحافظ. تشکر بسیار. خداحافظ. خدا نگهدار. بازم تشکر از حمایت هایشون. خدا نگهدار.